میدود شاد و خرامان کره خر، میخورد یونجه فراوان کره خر. میچرد در هر طویله بی خطر، لخت و بی افسار و پالان کره خر. میزند جفتک به هر پیر و جوان، هست بازیگوش و شیطان کره خر. هست دارای گواهی نامه و می نشیند پشت فرمان کره خر. سمطلا گردیده با نعل طلا، ای به سمهای تو قربان کره خر. چون که زایده شده از خر، یقینا می شود چون پدر خرمایه و خرپول و خرجان کره خر. بیت قبلی شد کمی طولانی و بالا بلند، می پراند هی لگد بر روی اوزان کره خر. چون ژنی خوب از خری مرغوب دارد، دست کم می شود اسب زرو یا رخش دستان کره خر. خال مهرویان سیاه و دانه فلفل سیاه، هست البته کمی سوزانتر از آن کره خر. او که با کره الاغ کت خدا دمخور شده، میخورد فالوده با خرشاه و خرخان کره خر. هست در بند طویله جای عیاشی او، میزند بر کباب و چای و قلیان کره خر. هر کجا پا میگذارد تا کمر خم میشوند، از رئیس بانک تا منشی و دربان کره خر. میکند بار خودش هستی ده را در عوض، میکند وارد توتون و کود انسان کره خر. میبرد از اصفهان سوهان به سوی شهر قم، میبرد از ترکیه زیره به کرمان کره خر. کاش بودم جای او، یک لحظه فکرش را بکن، میشدم در بردن غلات سلطان کره خر. در خریت‌های او تأثیر چندانی نداشت، در خریت‌های او تأثیر چندانی نداشت، سالها میشد اگر شاگرد لقمان کره خر. دوستانی دارد او از فرط بخشایندگی، میدهد کل لواسان را به ایشان کره خر. شما از این دوستا دارین آقای روا؟ تو عالم رفاقت طبیعیه. دوستی و رفاقت. شما از این دوستا ندارین؟ چیکار کنم؟ آره چیکار، به من مربوط نیست. خوب اومدی. دوستانی دارد او از فرط بخشایندگی، میدهد کل لواسان را به ایشان کره خر. بس که عرعر میکند زیبا و موزون، عاقبت میشود یک شاعر دارای عنوان کره خر. نوش جانت ای پشه، نوش جانت ای پشه خونی که از ما میمکی، زهر مارت باشد این خون فراوان کره خر. بله، به افتخارش دست بزن.